امروز در ادامه مبحث نرده در رویت میخوام تنظیمات بلسترها رو آموزش بدم. پس تا انتها ویدیو رو حتما ببینید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب رو هنوز سابسکرایب نکردیم، بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندیم. در جلسه گذشته به صورت اجمالی ادیت تایپ قسمت نرده در رویت رو آموزش دادم. از این جلسه میخوایم به صورت جزء به جزء با تنظیمات اصلی نرده آشنا بشیم. امروز وارد ادیت تایپ میشیم و تنظیمات بلستر رو به صورت کامل با هم خواهیم داشت. اوکی، بدون معطلی وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. نرده رو انتخاب میکنم و وارد ادیت تایپش میشم و روی ادیت بلستر پلیسمنت میزنم. از دو قسمت تشکیل شد. قسمت اول مربوط میشه به بلسترهای میانی و قسمت دوم مربوط میشه به بلسترهای اصلی یا پست بلستر. بلسترهای اصلی از سه قسمت تشکیل شده. یکی استارت پست، یکی اند پست که هر کدوم که من انتخاب میکنم در پریویو میبینید که آبی میشه و کورنر پست که کورنر پست رو اینجا نداریم. بلسترهایی هستن که در گوشه ترسیم میشن. پارامتر اول مربوط میشه بلستر فامیلی که شما میتونید فامیلی مورد نظرتون رو به بلستر هاتون بدین. برای هر کدوم میتونید به صورت جدا بدین و یا اینکه همش رو به صورت یکسان بدید. اینجا میتونید ببینید مدل های مختلفشو که من میذارم رو همون 25 راوند بمونه. اوکی. در ستون دوم پارامتر بیس رو داریم. این بیس اشاره میکنه به اینکه بلسترمون از کجا شروع بشه. هاست یعنی جایی که نرده رو ما روش هاست کردیم. من نرده رو ترسیم کردم و بر روی پله هاست کردم. قرار بدم روی هاست، از هاست شروع بشه ترسیمش. و یعنی اینکه میتونیم بر روی هر کدوم از ریل ها، ریل 1، 2، 3 و 4 بذاریم. مثلا نگرم بذارم رو ریل 3 و اپلای کنم. از روی ریل 3 بالسترمون ترسیم میشه. و یا اینکه از روی ریل 1 بالسترمون ترسیم شد که با توجه به طراحیتون و مدلتون شما این هاستش رو مشخص میکنید و هر کدومش میتونه به صورت متفاوت باشه. کورنر پستتون رو بذارید مثلا از روی ریل 3 شروع شه. اپلای. اوکی چون کورنر نداریم اونجا نشون نمیده. از روی ریل 3 بلستر ترسیم شده. دوباره وارد ادیت تایپ میشم. میذارم رو ادیت بلستر. خب این رو قرار میدم روی هاست اپلای میکنم. یه دونه تاپ داریم، یعنی قسمتی که بالسترها، یعنی تا جایی که بالستر امتداد داره و تموم میشه ترسیمش. ما یه بیس داشتیم، یه تاپ داریم. بیس یعنی از جایی که شروع میشه و تاپ اون قسمتی که ختم میشه. شما میتونید تاپ بالستر رو هر کدوم از ریل ها یا تاپ ری بذارید. ولی روی هاست اگر بخواید بذارید ارور میده چون نمیتونید از رو هاست شروع شه به هاست هم ختم بشه. الان من اگه اپلای کنم بهم ارور میده. ولی رو هر کدوم ریل ها که بخوایم میتونیم بذاریم که بگیم که مثلا از روی هاست شروع بشه و تا ریل 1 ادامه داشته باشه که من میذارم روی تاپ ریل. برای هر کدوم میتونیم به صورت جداگانه تاپش رو تنظیم کنیم. یه ذره این رو بزرگ کنم. یه بیس آفست داریم اینجا، یه تاپ آفست. یه اپلای کنم درست بشه. بیس آفست یعنی از بیست یه دونه آفست بده و بعد بالستر رو ترسیم کن. مثلا میگیم 30 سانت بیس آفست بده به استارت پست و بعد بالستر رو ترسیم کن.
گزینه دوم تاپ آفسته، یعنی نسبت به تاپمون یه آفستی در نظر بگیریم که هم میتونه مثبت باشه هم منفی. بیس آفستمون هم همینطور، هم میتونه مثبت باشه هم منفی. اگر من این رو بزنم منفی 30 سانت، نسبت به تاپ آفست پیدا میکنه. ببینید 30 سانت از تاپ اومد پایین. این بالستریه که ترسیم کرد. خب اینا رو دوباره میذارم روی 0. اینم میذارم روی 0 که بر اساس طراحیتون میتونید هر آفست یا هر تاپ و بیسی رو در نظر بگیرید. دو تا پارامتر دیگه در اینجا داریم، یکی اسپیس، یکی آفست. پارامتر آفست که در انتهای جدول قرار داره مربوط میشه به فاصله بالسترمون نسبت به کل سیستم فامیلیمون. اگر ما اینجا یه فاصله نیم متری بدیم، کامل مشهوده که از نرده فاصله گرفته. 0 که هر کدوم از بالسترها میتونیم این آفست رو به صورت جداگانه بدیم، چه مثبت چه منفی. پارامتر بعدی پارامتر اسپیس هست که برای استارت پست میشه فاصله محل قرارگیری اولین بالستر نسبت به ابتدای ریلینگ سیستم و برای اند پست میشه فاصله ترسیم آخرین بالستر نسبت به کل ریلینگ سیستم. یعنی اگر من بیام این رو یه عدد بزرگتر بدم، مثلا 10 سانت اپلای کنم، میبینید 10 سانت اومد به سمت داخل. و اگر برای اند پستمون بیام عدد مثبت بدم به سمت بیرون میره، ولی اگر میخوام به سمت داخل بره عدد منفی میدم. و برای پارامتر اسپیس برای کورنر پست به این صورت اعمال میشه که شما هر عددی بدید در خود مسیر پله به سمت راست و یا چپ حرکت میکنه. مثلا اگر من اینجا رو یه عدد مثبت بدم، تمام بالسترهای گوشه یا کورنر پست بر روی مسیر حرکت میکنن. ببینید تمام کورنر پستامون حرکت کردن. یعنی هم کورنر پستا کجا ترسیم میشه؟ هر جایی که یه سیگمنت داشته باشیم یه کورنر پست ترسیم میشه. البته این هم قابل تغییره. خب اینا رو میذارم روی تنظیمات ابتداییش. و اینا میذارم رو 0. اپلای میکنم. اوکی میکنم و اپلای میکنم. دوباره برمیگردم و وارد ادیت بالستر میشم. خب در اینجا گزینه دیگه‌ای که ما داریم کورنر پست اتر که همین که الان راجبش صحبت کردم. اگر کورنر پستمون در هر سیگمنت باشه، شما در هر بار که دارید نرده رو ترسیم میکنیم، هر بار که کلیک کنین روی صفحه کورنر پست ایجاد میشه. به چه صورت؟ ریلین رو میزنم و ببینید وقتی که من شروع میکنم پریویو هم روشن میکنم، هر سیگمنتی که هر کلیک روی صفحه بکنم ما اینجا یه دونه کورنر پست خواهیم داشت. در هر کلیک یه کورنر پست داریم. اینا کورنر پست ها هستن که میتونیم مکان اینها رو تغییر بدیم. اوکی که کنم اینو که انتخاب کنم وارد ادیتش بشم، این الان بر روی ایش سگمنت انده که میتونید بر روی انگز گریتر دن بذارید و یک زاویه بهش بدید. اگر زاویه‌مون از این میزان بیشتر شد، بزرگتر شد، در همونجا یه دونه
کورنر پست ترسیم کن. مثلا میذاریم زاویه 60 درجه. اپلای، اوکی، اپلای، اوکی. اگر ما بیایم یه ریلینگ فامیلی ترسیم کنیم، هر جا که زاویه‌مون بیشتر باشه یه پست میذاره. ببینید اینجا الان من یه سیگمنت زدم، اینجا الان یه سیگمنت داریم، اینجا یه سیگمنت داریم، میبینید اینجا الان یه سیگمنت داریم ولی هیچ پستی نداره به خاطر اینکه زاویهش کمتره. ولی وقتی که زاویه ها بیشتر باشه کورنر بالستر یا اینکه کورنر پست خواهیم داشت. خب اینو لازم ندارم پاک میکنم، اینم پاک کنیم. بریم روی تنظیمات نردمون. خب دوباره وارد تنظیمات بالستر میشیم، روی ادیت میزنم و میریم سراغ این رو میذارم روی ایچ سگمنت، اپلای میکنم و میریم سراغ قسمت اول که مربوط میشه به بالسترهای میانی، یعنی بالسترهایی که بین پست ها قرار دارن که این بالسترها همونطور که مشاهده میکنید ما میتونیم اینجا فامیلی متفاوتی در قسمت بالستر فامیلی بهش بدیم، هر فامیلی که دوست داریم. یه مقدار کوچیک‌تر بدیم، اپلای. و در ستون دوم میتونیم بیسش رو تغییر بدیم، مثل بالسترهای اصلی که میگفتیم از کجا شروع بشه و میتونیم روی هر کدوم از این موارد بذاریم، رو هر کدوم از ریل ها بذاریم یا اینکه رو تاپ ریل بذاریم که این گزینه عملا قابل استفاده نیست مگر اینکه طرح خاصی داشته باشیم و بخوایم به غیر از نرده برای مورد دیگه ای استفاده کنیم. میگیم بالسترمون از روی ریل 4 شروع شه، یعنی تمام بالستر هامون الان از روی ریل 4 شروع شده. همه رو اپلای اوکی میکنم. ببینین بالسترهای میانی همه از روی ریل 4 شروع شده و دیگه از روی خود تریت ترسیم نشده. دوباره انتخاب میکنم و وارد ادیت تایپش میشم. ادیت رو میزنم، پریویوش هم میذارم باشه. و اینکه بیس آفست هم یعنی اینکه اینو برگردونم روی هاست. بیس آفست یعنی اینکه از بیسمون یه آفست بده و بعد بالستر رو ترسیم کن، دقیقاً مثل بالسترهای اصلی. میگم از 30 سانت آفست از بیس بده و بعد بالستر هامون رو ترسیم کن به این صورت. و یه دونم تاپ داریم که در اینجا میگیم که بالستر از کجا شروع بشه، در بیس میگیم بالسترهای میانیمون از کجا شروع بشه و در تاپ میگیم به کجا ختم بشه. این 30 سانت من بذارم روی 0، اپلای کنم. به جای اینکه بگیم به تاپ ریل ختم بشه میتونیم بگیم به ریل 1 ختم بشه، اپلای کنیم. و تاپ آفست هم به همون صورته، مثل بالسترهای اصلی نسبت به تاپ یه بیس میدیم، میتونه منفی باشه میتونه مثبت. خب اگر این رو بذاریم روی 20 میبینید که 20 سانت از تاپ ریل بالاتر میره. و distance from previous یعنی اینکه فاصله هر کدوم از بالسترهای میانی نسبت به قبلیشون. ما میتونیم این دیستنس رو الان روی 1 متر بذاریم روی نیم متر، اپلای کنیم. تعداد بالسترهای میانیمون زیاد میشه که اینو بذاریم روی 1 متر، اینو بذاریم روی 0، اپلای کنیم، به حالت اولیه برگرده. و مورد آخر آفست هستش که آفست بالسترهای میانی رو نسبت به کل سیستم نرده میده. این رو بذاریم روی یه حالتی کمتر از 1 متر، مثلا روی 80 سانت، ببینیم که به چه صورت میشه. اوکی، وسط قرار گرفت. و آفستش رو
میگیم که بره این دفعه عقب منفی بدیم، میگیم 30 سانت برو عقب تر از نرده که به وضوح دیده بشه. خب اینو دوباره به حالت اولش برمیگردونیم. پارت دوم اینجا در مورد بریک پترنت هست که این مربوط میشه که در کجا پترنی که ما اینجا مشخص کردیم قطع بشه و دوباره از ابتدا شروع بشه. میگه بعد از هر سیگمنت این قطع بشه و دوباره پترن شروع بشه، یا اینکه بعد از هر زاویه‌ای که بیشتر از زاویه مد نظر ما باشه این پترن قطع بشه و دوباره پترن ما شروع به ترسیم بشه. و جاستیفای کردن یعنی این تنظیماتی که دادیم نسبت به کجا جاستیفای بشه، تنظیم بشه، از ابتدا شروع بشه، از انتها شروع بشه، از وسط، و یا اینکه به صورتی ترسیم بشه که این تنظیمات فیت بشه در مسیری که ما ترسیم کردیم. و مورد بعدی، اگر این use ballaster per treat on a stair رو اکتیو کنیم میتونیم بگیم که بر روی هر پله چند تا بالستر داشته باشیم. میتونیم بگیم بر روی هر پله 3 تا بالستر داشته باشیم. خب این عددیه فقط برای آموزش و قابل استفاده نیست. اوکی میکنیم، اپلای میکنیم و اوکی میکنیم. میبینید که بر روی هر پله 3 تا بالستر داریم. خب دوباره وارد ادیت تایپ میشیم، ادیت رو میزنیم و این رو میذاریم روی همون 1. حتی میتونیم تیکش رو برداریم. در اینجا وقتی این تیک فعاله شما میتونید بالسترتون رو تغییر بدید و هر بالستری که خواستید بذارید. اینجا مورد دیگه وجود نداره. ما برای هر کدوم از این بالستر فامیلی ها میتونیم در نیو فامیلی بسازیم. همچنین میتونیم از RVT بالستر مورد نظرمون رو انتخاب کنیم، لود کنیم داخل پروژه و در اینجا ازش بهره مند بشیم. به پایان این جلسه از جلسات آموزشی نرم افزار روید رسیدیم. در این جلسه کاملا با تنظیمات بالسترها در نرده آشنا شدیم و کامل شما الان میتونید بالستر مورد نظرتون رو تنظیم کنید و در نرده هاتون استفاده کنید. اگر از این ویدیو لذت بردید، براتون مفید بود، لایک کنید، برای دوستان محدثتون شیر کنید. اگر سوالی داشتید حتما کامنت کنید، پاسخگو هستم. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.